اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خب ما اگر دقت کرده باشین در نماز بعد از 2 تا سجده ما تشهد میخونیم. اگر به الفاظ تشهد دقت کرده باشین یعنی این که من شهادت میدهم که خدا یکیست و شهادت میدهم که پیامبر رسول خداست و بعد از اون ما صلوات میفرستیم بر اهل بیت پیامبر. خب دقت کنید چرا اینو ما بعد از سجده انجام میدیم؟ تشهد از جنس شهوده، یعنی اون چیزی که قلب انسان مشاهده میکنه و قلب انسان گواهی میده، کاری به ذهنیت ما نداره. یعنی اونجاست که قلب کاملا داره این مسئله رو رؤیت میکنه. حالا میگیم که رؤیت ما اتفاق نمیفته. اگر دقت کرده باشین تشهد ما بعد از 2 تا سجده میخونیم. یعنی چی؟ یعنی انسانی که به خدا درست سجده کرده باشد تشهدش واقعیه. یعنی سجده واقعی هم اون نیست که ما فقط سر بر مهر بگذاریم. سجده واقعی اینجا محقق میشه که انسان تمام باید و نبایدهای دین، انجام واجبات و ترک محرمات انجام داده باشد. زمانی که موفق بشه این باید و نبایدهای خدا رو انجام بده، قلبش به مقام شهود میرسد و میتونه اینو مشاهده کنه و شهودی بگید که من دارم میبینم که خدا یکیه و حضرت رسولم پیامبر خداست. خب برای الان هم همینه. یعنی الان هم خیلی ها میگن که از کجا معلوم که شما راست میگید یا راه شما بر حقه؟ دقت کنید کسانی که احساس میکنن سردرگمن و یا راه حق براشون واضح نیست به خاطر اینی که به احکام خدا سجده نمیکنن. کسانی که به احکام خدا سجده نمیکنن هر چندم که نمازم بخونن سجدهشون محقق نمیشه. کسی هم که سجده واقعی انجام نده قلبش گواه انسانهای خوب نیست. یعنی همین الان ما خیلی از انسانهای خوب در جامعه داریم که یه عده موفق نمیشن که اونا رو مشاهده کنن. خب این برمیگرده به بد سجده کردنشون. یعنی حلال حرام دین رو درست رعایت نمیکنن، به همین خاطر قلبشون دچار سردرگمیه. کسی که موفق بشه دینداری رو به حد اعلای خودش انجام بده شهود تامه داره، به نسبتی که این سجده کردنها، این باید و نبایدها مرتبهش پایین تر بیاد، گواهی انسان هم مقامش میاد چی؟ در مقام پایین تر. پس اگر ما میخوایم که شهود کنیم انسانهای درستو، راه حلش انجام واجبات و ترک محرماته. الحمدلله رب العالمین.